خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو بچه ما قراره در مورد مژر صحبت بکنیم که ببینیم چه گزینه‌هایی این مژر به ما میده و چقدر کار ما رو راحت میکنه. تو پاور بی آی دو تا بخش هست که همیشه با هم اشتباه گرفته میشه و قاطی میکنن که این دوتا چه تفاوتایی با هم دارن. مژر و کالم، یعنی مژرها و ستونهای محاسباتی. ما توی ویدیوهای قبلی در مورد ستونهای محاسباتی کاملا صحبت کردیم، ولی یکیشون آینده حرفه‌ای تو رو میسازه و اون مژرهاست. بعد تسلط کاملی روی مژرها داشته باشی. تو ویدیوهای قبلی در مورد لاجیکال فانکشن، اگریگیشن فانکشن، فیلتر فانکشن، دیت اند تایم فانکشن صحبت کردیم. خب اون فانکشن ها کاملا اینور قابل پیاده سازی تو مژرها، اما مژرهای قابلیت بسیار جالبی دارن توی گزارش ها و یه عملکرد خیلی خاصی رو بهت میدن که میتونی کامل ازش استفاده بکنی. اگر مژر رو اشتباه بفهمی مدل سنگین میشه، عددات اشتباه میشه و هرچی جلوتر میری بیشتر گیج میشه که چرا این اتفاقات داره میفته. اما اگر بتونی خیلی قشنگ مژرها رو پیاده سازی بکنی و ازشون استفاده بکنی، مطمئن باش که هم سرعت بارگذاری اطلاعاتت، فیلتر کردن اطلاعاتت خیلی میره بالا و خیلی سریعتر میشه. بریم با همدیگه توی نرم افزار این مورد رو با همدیگه ببینیم. من اومدم یک مدل بسیار ساده رو گذاشتم، از جمله یک جدول اوردرز دارم، یک جدول پیپل دارم که خب تو اوردرز موارد فروشمه، سودمه. توی پیپل هم خب گزینه اصلیمون ریجنال منیجر هاست که گزینه‌ایه که خیلی به درد من میخوره و من میخوام ازش استفاده بکنم. میایم توی بخش تیبل ویو. خب ما دیدیم نیو کالم، نیو تیبل رو با همدیگه دیدیم، اما فانکشن ها رو از جمله فیلتر فانکشن ها رو با همدیگه دیدیم و با هم کار کردیم. اما مژرهای گزینه‌های خیلی جذاب‌تری هستند که فقط تو بخش ریپورت ویو قابل نمایشه و شما میتونید نتیجه رو اینجا ببینید. ما یه دونه تابع داشتیم، تابع نو رو من استفاده میکنم. خب این تابع کارش چیه؟ میاد زمان و ساعت رو بهتون میده. خب من اگر بخوام توی ویژوالام استفادهش بکنم، گزینه خب باید داشته باشم که نشون بده زمان و تاریخ رو دیگه. معمولا بچه تو پروژه به عنوان آپدیت تایم ها ازش استفاده میکنن، ولی اینجا نگاه کنید، من 10194 بار اومده تاریخ امروز و ساعت امروز رو برای من، ساعتی که هست رو برای من قرار داده. این گزینه درستی نیست و من نیازی ندارم که 10194 بار این اتفاق بیفته. حالا جالب ترین نکته از اینجا شروع میشه. مژرها که شما استفاده میکنید دقیقاً مثل کالم ها میگه اسمت رو به من بده، اسم ستونت رو من تست قرار میدم و از اینجای موضوع به بعد داستان جالب میشه و من میام اینجا از تابع نو استفاده میکنم. پس هرچی توابع اونور داریم اینور قابل پیاده سازیه، پس فرقی نمیکنه. اما آیکون هاشو نگاه کنید، کالم ها آیکونش این شکلیه و مژرها کالماش این شکلیان. پس اولین تفاوت رو داشته باشید تو ذهنتون. هر جا آیکون های کالم ها رو دیدید، خب مشخصه که کالم ساخته شده و مژرها رو دیدید، مژرها هم این شکلیه که کاملا میتونید راحت تفکیکش کنید. اما من میام توی تیبل ویو، آیا ما ستونی و کالمی به اسم تست وان داریم؟ نه. پس چه اتفاقی افتاد؟ ببین مژرها بچه‌ها فقط یک بار و برای مبحث ویژوالیزیشن استفاده میشه، فرقی نمیکنه. محیط اجراییش اینجاست و شما میخواید یک بار این موضوع رو نمایش بدید. خب ببینید من الان میام یک کارت قرار میدم و تست یکم رو توش قرار میدم. به همین سادگی فقط یک بار داره این موضوع تکرار میشه و با لود دیتاتون بچه دیگه این
کاری با لود دیتاتون نداره، فقط با ویژوال های مختلف. یعنی اگه ویژوالات لود بشن، حالا یه فیلتر اتفاق بیفته یا دوباره لود بشن، این عدد تغییر خواهد کرد. خب همونجور که دارید میبینید با فیلتر کردن دیتای من تغییر میکنه. اون دیتایی که بچه با لود هر ویژوالی که هست، فقط توجه کنید به این نکته بسیار مهم. ببینید بچه ها، برای بروز رسانی مژرهاتون که توی ویژوالیزیشن فقط استفاده میکنید، ویژوالاتون باید یک بار لود بشن. اصلا مخصوص نمایش اطلاعاتی که روی مبحث ویژوالیزیشن اتفاق میفته. حالا بریم جلوتر، یه ذره این موضوع رو جذابترش بکنیم. من یه پیج 2 میسازم بچه‌ها. توی پیج 2 من میام از یک تیبل استفاده میکنم و این تیبل رو بزرگ میکنم که شما بهتر ببینید. بعد فوکس مود میکنم و اینجا نگاه کنید. خب من یه کاتگوری دارم، یه ساب کاتگوری دارم، یه میزان فروش دارم، یه میزان پرافیت. درسته تا اینجا موضوع؟ خب من حالا پرافیت رو بچه‌ها میندازم بیرون، سیلز دارم. من نیاز دارم یک رانینگ توتال اتفاق بیفته. یعنی چی؟ یعنی $115,000 به علاوه $335,000 به علاوه $95,000 و همینجوری این اعداد رو با هم دیگه جمع بکنه و تا پایین و آخرش مجموع رو نمایش بده. خب چیکار میتونیم بکنیم؟ میتونم بیام اینجا یک میجر خودم بشینم توتال بنویسم، یا میتونم از کویک میجر استفاده بکنم. به به، بسیار عالی، خیلی کار ما رو داره آسون میکنه. average per category، variance per category، max per category، mean per category و بقیه اطلاعات، فیلترها، تایم اینتلیجنس ها و توتال ها که گزینه رانینگ توتال، چیزی که من نیاز دارم بهش. میگه بیس ولیو فیلد، بر اساس چه موضوعی؟ سیلز. و بچه من اینجا میام از تاریخ استفاده میکنم و میذاریم مثلا تاریخمون رو بر اساس سال و عدش میکنیم. ببینید همونجور که دارید میبینید فرمول محاسباتی رو برای من ساخت و من میام اینجا این ویژوال رو برمیدارم. فقط صرف این که شما ببینید، میام منو کشایی رو میبندم برای کویک میجر و میام یه دونه حالت لاین چارت قرار میدم و کنارش یه دونه حالت تیبل هم قرار میدم که شما بهتر ببینید. سالا رو قرار میدیم، میزان فروش رو هم قرار میدیم و sum of sales رانینگ توتالش هم قرار میدیم و دارید میبینید که هر سال رو داره با هم دیگه جمع میکنه. خب وقت گزینه خیلی جذابیه دیگه برای من و من بدون که بخوام کدی بنویسم سریع نتیجه رو گرفتم. سال رو قرار میدیم و خود سیلز رو قرار میدیم توی x axis. توی secondary y axis میایم از سام سیلزی که ساختیم به صورت نگاه کنید، رانینگ توتال نگاه کنید، مجموع عدد کل رو اینجا بهتون میده که اینجا هم داره تو توتالش نمایش میده. خب گزینه بسیار مهمیه که شما میتونید تو پروژهاتون ازش استفاده بکنید و از این مژرها کمک بگیرید. هر چی که فانکشن ما یاد گرفتیم با مژرها قابل پیاده سازی، یعنی همونایی که توی کالم و ساخت ستون محاسباتی با همدیگه تست کردیم و یاد گرفتیم، اون راحت میتونید روی مژرها پیاده بکنید. اما یه نکته ریز کوچولویی وجود داره که حتما باید حواست باشه. من نگاه کنید اینجا میگم تست 2 اوکی و شیفت اینتر. بچه شیفت اینتر یادتون نره، کدتون قشنگتر بشه. میام اینجا میگم میخوام یه شرطی بذارم، ولی اینجا دیگه خود سیلز من میگم if اگر مثلا سیلز من برای مثال همونایی که با هم دیگه دیدیم، ببین اینجا دیگه چیزی به عنوان ستون سیلز بهت نمیده مگر اینکه بخوای به صورت اگریگیشن بهشون نگاه کنی، اگریگیت بشن. یعنی چی؟ یعنی من اینجا میگم سامه، نگاه کن دقت کن، سام
سامورایزیشن و بگیری دیگه. حالا وقتی از سیلز استفاده میکنی سیلز رو بهتون میده. پس من میتونم قبل از اینکه بخوام بیام اینا رو توی فرمول محاسباتی توی میجرها تزریقش کنم و ازش استفاده بکنم، بیام و اینا رو به صورت توتال سیلز، توتال پروفیت استفاده بکنم که هر وقت صداش کردم به راحتی میجر بتونه بشناسه و من بتونم ازش استفاده بکنم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.